میگن صلاح الدین ایوبی وقتی که فاتح قدس شد رضی الله عنه، از اسبش پایین آمد، سجده شکر کرد، فاتح قدس شد، مشتی خاک برداشت رو سرش گذاشت، با استغفار وارد قدس شد که مبادا غرور به اون راه پیدا بکنه که بله تو پهلوان بودی، تو تاکتیک نظامی بلد بودی، تو مرد جنگ و جهاد بودی، این خاک تو مشتش کرد که ای صلاح الدین تو مشتی خاک بیش نیستی، باید نصرت از بالا بیاید. انا فتحنا لك فتحا مبینا. این فتحی بود که خدا سببش شد. شکر خدا بکنیم که گاو پرست نیستیم، شکر خدا بکنیم که موش پرست نیستیم. سال 70 و 86 سپری شد، 360 خورده ای صفحه از صفحات عمر شما، صفحه سفید تحویل شما دادن. با چه پر کردی خودتون بهتر میدونید. بل الانسان علی نفسه بصیره ولو القا معاذیره. هر کسی خودشو بهتر میشناسه. اما یک سوال، آیا سپری شدن یک سال 365 روز در روز پایانی سال 86 نیاز نیست که نشینیم بگیم استغفر الله؟ خدایا اگر در این 365 صفحه من خطایی، لغزشی، انحرافی، تقصیری، کوتاهی وجود دارد، خدایا به درگاه تو توبه میکنم. در روایات وارد شده که روز قیامت وقتی دفتر اعمال هر کسی رو به محضر الله جل جلاله میرسانن و الله صفحات عمر من و تو در دنیا رو ورق میزنه، خداوند نگاه به گناهان من و تو نمیکنه در صفحات عمر من و تو. خداوند فقط نگاهش رو کلمات استغفار و توبه است. نگاه نمیکنه تو صفحه اول زندگی در سال 86 چند تا گناه کردی، فقط میشماره توبه ها را، خصوصا توبه آخر صفحه را، استغفار آخر صفحه را. 360 خورده روز گذشته، آیا گفتیم استغفر الله؟ یعنی توی این 365 روز یک لغزش، یک خطا، یک کوتاهی، یک تقصیر، یک بیمهری نسبت به خواهر و برادر، یک بد اخلاقی، یک کم حوصلگی، یک کوتاهی وجود نداشت؟ اما سال جدید رو چطوری شروع کردیم؟ روز چهارشنبه هفته گذشته که چهارشنبه سوری بود، تلویزیون رو باز کردم، مجری میگفت که فردا چهارشنبه سوری است، چهارشنبه سوری است. امیدوارم که چهارشنبه سوری باشد، چهارشنبه سوزی نباشد. اول سال جدید باید با توبه و استغفار و تجدید بیعت با خدا و خوبی ها و تجدید ایمان و نیت و دعا. اللهم یا مدبر اللیل و النهار و یا مقلب القلوب والابصار و یا محول الحول والاحوال حول حالنا الى احسن الحال. باید با تضرع و گریه وضو بگیره اول سال، دست بلند بکنه خدایا ما در ابتدای سال جدید هستیم، 365 صفحه جدید برای عمر ما. سال گذشته را با استغفار خاتمه به خیر بگردان و معذرت خواهی از کوتاهی خودت در مقابل خداوند و با توبه و استغفار و پشیمانی به درگاه خداوند دفترچه سال گذشته رو خاتمه بگردان و با دعای خیر دوباره و استغفار و توبه و طهارت و برنامه‌های خوب سال جدید رو تحویل بگیر.